اکنون جمهوری اسلامی نها کن یارو بایستی با صندوق صدقه که با انگیزه خیلی بالا در صندوق خالی بکنه. بیا دیگه تماشا کنه. این از جوان ایرانیه. با چه دقتی عکس العملی هر کار انجام میده. دو دقیقه هم بدش نمیکنه، همینجوری داره میره. تا پول در نهره نمیره اینجا. کشید پول رو بالا، اومد بالا.